السلام علیکم بابای حاجی میرزا. زنی که از گریبان شوهر داشته است به خانه مادرش رفته است، شوهرش میخواهد او را بیارد، خوشنامنش میگوید که مادرت با همراهی برادرت بیاید، از من بخشش پرسند، من دخترم را میدهم، رفته زندگی کن. با این سوال چی جواب میگوید؟ ای دادر عزیز، اکنون خیلی جای بدبختی هست که زن از گویم گریبان، یا ما و شما کشتل میگوییم، یا از کشتل مرد یا که از گریبان مرد دارد و مقصد از او طلاق طلب کند یا از او رهایی طلب کند و یا قهر کند و خانه رود و باز گفتی اصطلاحای امروزه پرینسیپ ماند که از مادر من بخشش میطلبی و من با تو زندگی میکنم. راستی بار خودتان اختیار کنید، خودتان اختیار کنین. اگر این زن از روی فکر منم یک انسانم، منم غلط میکنم، منم خطاکارم، لیکن از فکر من اگر این گونه زنها اگر امید زندگی داشته باشند، این گونه زنها اگر خب با امید حرمت شوهر اگر خواهند که حیات داشته باشند، اولش اینها از گریبان شوهر دست دراز نمیکنند. خواهر عزیز، او گریبان شوهر نیست، او آتش از آتش دوزخ است که تو میتپی. تو فراموش نکن، او دست دراز کردی و خواه از ریشی او، خواه از گریبان او، خواه از کجای نباشد داشتی و تو او را زیر تحقیق قرار دادی. تو آتش از آتش دوزخ قپیده، تو او شوهر نه. برای همین اگر تو امید زندگی داشته باشی و امید گویم که راحت داشته باشی، امید ثواب داشته باشی، شرط نیست این شوهر رفته در پیش مادر تو پای بزانو زنده، ای مادر تو اکن بخشش طلب کند که مقصد زن مده. اگر لازم شود خواهر عزیز، لازم شود، الان که من آدم عصبانی نیستم برادر عزیز و گرامی، به نام خدا آن چیزای در ذهن من میگذرد که من به زبانم نمیارم، لیکن برای همین خیل جوان، برای همین خیل جوانی که باز گویم ممکن خواهش زندگی دارد با تو بر این زنی که گریبان او را میداری، به یگان بخشش طلب کردن پیش مادرت، خودت آمده از شوهرت بخشش طلب کن. خودت آمده پیش شوهر بگو که این دستهای من هلاک شود، این دستهای من سوخته شود. ای شوهر، آخه جانم فدای تو در حق من دعا کن که این دستها روز قیامت عذاب نبینه، تو مرا ببخش. این است آن معامله که خواهر عزیز باید تو کنی. همین جوان من نصیحت میکنم، پات از طرف مادرمون نمان، از مادرش بخشش هم طلب نکن. اگر مادر خوب میشد این پرینسیپ در پیش این داماد نمیمان، بلکه این دست این دختر میگرفت میگو دخترم صد نامعقول کرده، و تو وقتش در نکاحی در راضی بودی، و مال و چیزی این مرده که گرفتی، و نان و آبش تا امروز خوردی. اکو چی شد که امروز این برای تو گنده شد؟ چی شد که امروز تو دستی در گریبان او میزنی؟ آخه این جوان مردا روز به روز بیچاره بی غیرت شده رفتن، یک بار در تاری سرشون بر اومده. اما نصیحت من به خاطر اون نیست که شما در تاری سری مردها بر آمده و از کشته و از ریشای اونها دارین. من اینا را نصیحت دارم به خاطر که حرمت تان کنن، حرمت چان کنید. اگه شما که حرمت نکردین، از اینا حرمت شما چشم داشته باشه. اینا هم آدمن. این چی گپ است آخر؟ از مادر من اگه بخشش پرسید، تو فردا آمده با این زندگی خوب میکنی. این مراد از بخشش چی است؟ زبان کوتاه کردن همین در نزد اونا. حالا بعضیا رفتن، حالا جوانا اومدن اینجا شکایت دارن، وقتی به سر عائله من میرین، کجا آمدی؟ گفتی اکن اصطلاحای مدر سگی گو خورده پشیمان شدی کو؟ این از زبان خسرو خشتامن. این پشیمان شدی کو؟ کجا را میگیری؟ دختر نیست برای تو، رو. اما بجای تو باشم جوان، به نام خدا پام هم طرف نمیمانه. بگذار دخترش ای خودش باشه. این قدر انسان هم که در به قدری باید قرار نگیرد آخر.
برای همین خواهر عزیز آمده اگر راحت داری، راحت طلب داری، آبرو میخواهی، خواهی نخواهی فردا میمری، هلاک میشه، پیش خدا میره. همه را جوابشو میگوییم. زندگیاتون خوب کنین دادرای عزیز، خواهرای عزیز، زندگی خوب کنین، زندگی نیک کنین، زندگی کنین که آخر در بین شما همیشه تبسم باشد، حرمت باشد. آخر بدبختی شما یک طرف، میلش اگه شما را گویم که ای رحمت خدا دور ماندین، آخر ضررش در فرزنداتون میرسد. هر روز دختری تو، بچه تو جنگ تماشا دارد، هر روز دشنام تماشا دارد، فردا اونا چه زندگی میکنند؟